سلام دوستای گلم، امیدوارم هر جای دنیا که هستین حال دلتون عالی باشه و مرسی که این ویدیو رو برای دیدن انتخاب کردین. فقط شما اینجا رو ببینید که مردم برای کبوترها دونه میپاشن و کلی کبوتر جمع شده و چقدر شهر خوشگل کرده. امروز آوردمتون به قلب شهر زیبای رشت، یعنی میدون شهرداری پر جنب و جوش که بعید میدونم کسی اسمش میدون شهرداری رشت رو نشنیده باشه. از اونجایی که شهر رشت به غذاهای خوشمزه و خوشرنگ و لعابش معروفه، گفتم که اول بریم و یه سری با هم تو بازار روز و بازار سنتی رشت بزنیم، چون مطمئنم کلی صحنه‌های جذاب می‌بینیم. بعدش هم با هم دور میدون شهرداری پر هیاهو قدم بزنیم و حال هوای اینجا رو بهتون نشون بدم. همین اول کاری ماهی فروشی رو ببینید که تا دلتون بخواد تنوع ماهی داره، از سفید و قزل گرفته تا ماهی کیلکا و ماهی دودی که ماهی کیلکاش کیلوی 50 تومنه، ماهی دودیش هم 240 تا 220 تومنه کیلویی. این مرغ روز هم امروز کیلوی 78 تومنه. اینجا هم خوج جنگلی میفروشن، یه چیزی شبیه گلابیه ولی خیلی سفت‌تر و خوشمزه تره. کیلوی 20 تومن. انصافاً آدم جلوی این مغازه پاهاش سست میشه و نمیتونه ازش بگذره. اینجا داریم میبینید دیگه انواع و اقسام زیتون رو دارن که قیمتاشون هم خورده. از سیر ترشی چند ساله و زیتون پروردش هم دیگه نگم براتون، واقعا به به. ممنون میشم که شما هم اگه به سبک ویدیو هم علاقه دارین از من حمایت کنید، لطفاً 1 دقیقه وقت بذارین چنلمو سابسکرایب کنید، این ویدیو رو لایک کنید و برام یه کامنت ترجیحاً انگلیسی بذارید که بتونم با انرژی بیشتر ادامه بدم و ویدیوهای بهتری هم براتون بگیرم. دم معرفتتون گرم. فندق شیرین، فندق محلی. آقایان خانوما، فندق شیرین، فندق محلی. آقا چند کیلو فلفل خوراکی هم ارزانه بود. چند کیلو فلفل خوراکی هم ارزانه بود. 1 کیلو شد. آقا چند کیلو فلفل خوراکی هم ارزانه بود. اولو کاظمی
شاید خیلیاتونم آقای صادق بوقی رو بشناسید که توی این بازار مغازه ماهی فروشی داره و خیلی معروف شده توی این اینستاگرام با آهنگاش. خیر بده خدا خیر بده. زمان بنانا هر موقع اومدیم بگیم کوچه خدایی قیمت های زیتون هم خب مختلفه، حتی از 60 تومن دارن تا 180 تومن. حالا با توجه به سایز و نوعش فرق میکنه. مغازه رو چرخ کجا شیرین 1 کیلو 30,000 الان قربان باش ماشین الان میارم راستی تا یادم نرفته اینم بگم که رشته خوشگار و کاکا دوتا از شیرینی‌های سنتی معروف رشته. اگه خواستین بخرین توی همین بازار دوتا مغازه خیلی قدیمیه که همونجا پخت میکنن و میتونین ازشون تهیه کنین. یا دوست داری بری
راست میگی بریم. نه من خودم عاشق قدم زدن تو این بازارهای خوش رنگ و لعابم و واقعا خیلی حس خوبی بهم میده. حتما شما هم برام تو کامنت ها بنویسید که گشتن تو این بازارها بیشتر شما رو به وجد میاره و براتون جذابه یا نه گشتن تو مرکز خریدای بروز و لوکس امروزی. امیدوارم تا این لحظه از این ویدیو خوشتون اومده باشه. دمتون گرم که لایک میکنید، کامنت میذارید، ازم حمایت میکنید.
مسافرتی. اونا چی از فهمید